سلام دوستان، امروز با هم قرار یه افکت خیلی باحال رو یاد بگیریم. خب من داخل محیط افتر افکتس یه دونه سالید ایجاد کردم و یه نوشته و به این نوشته اون از قسمت افکتس اند پریستس افکت تایپ ریدر رو میدم. اینو مینویسم و میندازم روی نوشتم. بعد از که این کار انجام بدید، افکت تایپ ریدر خودش به صورت اتوماتیک به نوشتهتون داده میشه و میتونید با وارد شدن به تنظیمات تکست و قسمت انیمیشن رنج سلکتور این محیط رو ببینید که از اینجا تا اینجا طول میکشه تا این نوشته در واقع برای شما نمایش داده بشه. و یه نکته دیگه، شما میتونید با وارد شدن به قسمت ادوانس و بیسد آن اینو تغییر بدید. یعنی الان حالت چرکتر هست، یعنی هر حرف رو دونه دونه نمایش بده، ولی اگه مثلا متون بلندتر داشتیم میتونید این رو حالت وردز بزنید، یعنی کلمه به کلمه نمایش بده، یا روی حالت لاین که خط به خط نمایش بده، یعنی داخل هر انیمیشن مثلا یک کلمه نمایش بده تا بخواد حروف به حروف. و این تنظیمات مهمی بود که بهتون بگم. و حالا میرسیم سر یه بحث دیگه برای متون فارسی. این یه مشکله، من این متن پاک میکنم، یه متن فارسی هم اینجا براتون آماده کردم. میایم این افکت تایپ ریدر رو به این نوشتمون میدیم و همونجور که میبینید الان برعکس داره این افکت عمل میکنه، چون نوشته ما فارسی هستش. بعد برای تنظیماتش کافیه که وارد تنظیمات تکست بشیم، انیمیشن رو باز کنیم، رنج سلکتور رو هم باز کنیم و همون نقاطی رو که در واقع افکت استارت برای ما کی فریم ساخته رو روی افکت اند هم کی فریم بسازیم و کلا افکت استارت رو خاموش کنیم و اون رو حالت 0% بذاریم. بعد از انجام این کار، همونجور که میبینید الان برای کنترل افکت اند ما باید با این خط کار داریم. روی نقطه 0 میخوایم اینجا باشه، برای این نقطه آخر میخوایم این خط برسه به انتها. همونجور که میبینید الان این افکت داره به درستی برای متن فارسی ما عمل میکنه. دوستان امیدوارم لذت برده باشید و خدا نگهدار.